بفرمایید. مادر جان آماده نیستی؟ آماده هستم. فقط بوتای مونده که بپوشم. من خو هیچ نفهمیدم که عجله به خاطر چیست. خب همو تو میخواین مادر. اونا همه تو نمیخواین. پدرت هم تو میخواین. او میخواد که کار دل خود سر دیگرا کنه. من هیچ نفهمیدم که چرا یک قسم عجله میکنن به خاطر از عروسی. فقط که کدام مشکل داریم. آی راست میگیر مادر جان، اما من به شما کمک میکنم. بیا از هتل و دیگه کارا رو نهات انجام میده. مام کالای عروسی رو میگیرم. فاطمه نورخونه او خوب شده بود. انا میفهمم شنای. یک قسم عجله کده کدام کار اشتباه خو نمیکنیم. بسیار ناراحت هستم. چند روز است که بسیار هوای بد میبینم. بازم تمام اینا کارای پدرت است. ببینیم که چی چیزا منتظر ما خود بود. مادر جان ما میخوایم به شما یک گپ بگویم.